سیلاب در غور. باشندگان محل میگویند که اگر کمک‌ها به موقع نرسد فاجعه انسانی را خواهد داد. بندش مسیر رودخانه مرغاب در غور حدود 10 روستا زیر آب رفت. دولت اسپانیا کشته شدن 3 شهروند این کشور در بامیان را تایید کرد. رحمانی و پسرش بیش از 15 میلیون دلار را در دبی املاک خریدند. توجه کنید به جزئیات این خبر. شهر فیروزکوه، مرکز غور و چند ولسوالی این ولایت از جمله شهرک، تولک، دولینه و مرغاب گواه سیلاب و ویرانگر بودند. عبدالواحد حماس سخنگوی والی غور شنبه 29 ثور جان باختن دست کم 50 نفر را تایید کرده و گفت که احتمال افزایش تلفات وجود دارد. حماس گفت تاکنون 2000 خانه مسکونی و 2500 دکان به گونه کلی و 4000 خانه دیگر به گونه قسمی تخریب شده است. به گفته او تمام راه‌های مواصلاتی غور و شهرهای این ولایت با هرات نیز تخریب و مسدود شده است. در پی سرازیر شدن سیلاب مرگبار در مرکز و چند ولسوالی غور، باشندگان این ولایت هشدار می‌دهند در صورتی که کمک‌های بشردوستانه به سیلزدگان به موقع نرسد، فاجعه بزرگ انسانی را خواهد داد. سیلزدگان در این ولایت می‌گویند که سیل همه دار و ندار آنان را با خود برده است و در وضعیت بسیار اسفباری به سر می‌برند. عبدالواسی اجمل از باشندگان مرکز غور گفت که آنان یک شبانه روز شده است که نه به آب و آشامیدنی دسترسی دارند، نه غذا و نه به وسایل گرمایشی. او میگوید که اگر نهادهای امدادرسان زودتر کمک‌های خود را به سیلزدگان نرسانند، باشندگان این ولایت شاهد فاجعه خواهند بود. یک باشنده دیگر ولایت غور گفت نه لحاف برای گرم کردن داریم، نه آب و غذایی برای خوردن. چاهای آب پر از سیلاب شده. مواد خوراکی در خانه زیر آوار شده است. اعضای خانواده هم در کوه‌ها آواره شدند. هیچ سرپناهی نداریم. این باشنده غور میگوید که مسئولان محلی طالبان در این ولایت تاکنون هیچ کمکی به سیلزدگان نکردند. منابع در ولایت غور میگویند که در پی انسداد مسیر رودخانه مرغاب بر اثر سیلاب تاکنون حدود 10 روستا زیر آب شده است. عبدالبصیر یزدانپناه یکی از باشندگان غور گفت که رودخانه مرغاب در 8 نقطه مسدود شده است. او گفت که تمام روستاهای دو طرف رودخانه در خطر غرق شدن قرار گرفته است. به گفته یزدانپناه تاکنون حدود 10 روستا زیر آب شده است و باشندگان این روستاها از نیمه شب گذشته به کوه‌ها آواره شده و به آب و غذا دسترسی ندارند. یزدانپناه جریان آب رودخانه مرغاب را قوی توصیف کرد و گفت که 20 روستای دیگر در حال غرق شدن است. او اضافه کرد که اگر بندش آب رودخانه ناگهانی آزاد شود، سیل 30 روستای پایین دست را ویران خواهد کرد و با این حال فاجعه را خواهد داد. به گفته او روستای ولسوالی 400 غور و بالا مرغاب بادغیس نیز در خطر آب رودخانه مرغاب قرار دارند. دولت اسپانیا تایید کرد که 3 شهروند این کشور در ولایت بامیان افغانستان کشته شدند. پدرو سانچز نخست وزیر اسپانیا در اکس نوشته است که از خبر قتل گردشگران اسپانیایی در افغانستان شوکه شده است. عصر جمعه 28 ثور گردشگران خارجی و همراهانشان در مرکز بامیان هدف حمله مسلحانه قرار گرفتند. در این رویداد 3 گردشگر اسپانیایی و 3 افغان کشته شدند. همچنین از دستگیری 7 نفر در این پیوند خبر داده شده است. در این حمله 4 شهروند خارجی و 3 شهروند افغانستان نیز زخم برداشتند. با گزارش رسانه‌های بین‌المللی در این حمله 3 شهروند اسپانیا کشته شدند و 1 اسپانیایی دیگر زخم برداشتند. طبق این گزارش‌ها 3 خارجی زخمی هم شهروندان استرالیا، نروژ و لیتوانیا هستند. مسئولیت این حمله را کسی یا گروهی به عهده نگرفته است. پروژه گزارشدهی جرایم سازمان یافته و فساد اداری OCCRP با نشر گزارش گفته است که میررحمان رحمانی رئیس پیشین مجلس نمایندگان افغانستان و پسرش اجمل رحمانی به ارزش 15 میلیون دلار املاک را در دبی صرف خریداری املاک کردند. در این گزارش آمده است که املاک رحمانی ها شامل چندین آپارتمان، 2 ویلا، خانه‌های بزرگ و مجلل و 2 ساختمان رهایشی بلند منزل می شود که سالانه از طریق دریافت کرایه میلیون ها دلار به دست می آورند. وزارت مالی ایالات متحده به تاریخ 11 دسامبر سال گذشته بر میررحمان رحمانی و اجمل رحمانی عضو ولسی جرگه و اعضای خانواده آنان تعزیرات وضع کرد. این وزارت دلیل وضع این تعزیرات را نقش اعضای ولسی جرگه در فساد اداری عنوان کرده است. بر اساس معلومات وزارت مالی امریکا، این افراد از طریق شرکت‌هایشان رحمانی‌ها پس از سقوط حاکمیت دور نخست طالبان در سال 2001 تا برگشت مجدد طالبان، میلیون‌ها دلار کمک‌های امریکا برای بازسازی افغانستان را از طریق فساد اداری به دست آوردند. اما رحمانی‌ها اتهامات ایالات متحده را رد کردند که آنان با استفاده از روش‌های فساد اداری قرارداد تامین تیل را به دست آورده و منفعت زیادی را کسب کردند.
علاوه بر آن، بر اساس گزارش ZDF فرانتال، یکی از شرکای پروژه گزارشدهی جرایم سازمان یافته و فساد اداری، 6 شرکت متعلق به اجمل رحمانی به ارزش دست کم 197 میلیون یورو معادل 212 میلیون دلار در آلمان املاک دارند. اما رحمانی در یک پاسخ نوشتاری گفته است که نمیتواند این رقم را تایید کند. مفتشین حکومت ایالات متحده گفتند که در جریان 2 دهه حضور امریکا در افغانستان جنگ زده، میلیاردها دلار از بودجه بازسازی کشورهای غربی به ویژه ایالات متحده در این کشور به سرقت رفته و یا از کمک‌های جامعه بین المللی سوء استفاده شده است. اکنون توجه کنید به سرخط خبرهای آخر هفته. رهبران روسیه و چین، امریکا و ناتو از تلاش مجدد برای ایجاد زیرساخت نظامی در افغانستان خودداری کنند. تونس میگوید 23 پناهجوی سوار بر قایق در مسیر ایتالیا ناپدید شدند. 15 کشور اروپایی خواستار تشدید کنترل مهاجرت در اروپا شدند. رسانه نزدیک به طالبان از بازداشت عامل حمله به گردشگران خارجی در بامیان خبر داد. ریچارد بنت، سازمان‌های بین‌المللی برای کمک به سیل‌زدگان افغانستان بودجه بیشتری اختصاص دهند. مجله خبری بریتانیایی در اواخر دهه 80 میلادی امریکا ماهانه 4000 پوند به مسعود میداد. روایت جواد ظریف از روابط طالبان و تهران. طالبان با هزینه ایران به قدرت رسید. مردی که 26 سال پیش در الجزایر گم شده بود، در زیرزمینی همسایه‌اش زنده پیدا شد. یک عضو هیئت طالبان در نشست اسلو از محل اقامتش فرار کرده است. تجارت روسیه و افغانستان به بیش از 560 میلیون دلار رسیده است. محققان سوئیسی ادعا می‌کنند ژل اختراع کردند که نوشیدن الکل برای بدن را بی‌ضرر می‌کند. بارش‌های سیل‌آسا از ایران و افغانستان تا آلمان و فرانسه. تصویرهای از هفته مد عربستان سعودی. هفته مد و فیشن بحیره سرخ در یکی از سواحل عربستان سعودی روز پنجشنبه 16 ماه می آغاز شد. به نظر می رسد چنین برنامه‌های در راستای برنامه‌های ولیعهد این کشور برای اعمال اصلاحات است. هدف از برگزاری این برنامه مد و فیشن ایجاد پل بین گذشته و آینده مد در عربستان سعودی عنوان شده است. سپاس از این که تا این لحظه با ما همراه بودید. اگر دوست داشتید این ویدیو را لایک و نظر خود را با ما شریک ساخته و برای دیدن ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنید.